اگر کسی راجع به ظواهر شرع بی تفاوت باشه، تقید به ظواهر شرع نداشته باشه، رابطه با خدا، رابطه با اهل بیت، رابطه با خلق خدا و این تقید به ظواهر شرع که بزرگان به شاگردهاشون همین را سفارش میکنه. ما چیزی را در سیر و سلوک بهتر از تقید به ظواهر شرع نمیدانیم. خیلی جمله رسائیه و قرآن بیش از 100 جا این جمله را تکرار میکنه. قرآن که میخواد تکرار بکند میفرماید که مهر زده میشود بر دل اینها، ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم، مهر زده می شود بر گوش اینها و علی ابصارهم غشاوه، مهر زده می شود بر چشم اینها. که در همین آیاتی که راجع به منافقین بعد میخونیم میفرماید صم بکم عمی فهم لا یعقلون فهم لا یرجعون. این را باید خیلی اهمیت داد. یعنی اگر ما دنیا بخواهیم تقید به ظواهر شرع، اگر آخرت بخواهیم تقید به ظواهر شرع،